خب ما در بحث تمرین سرسختی میتونیم بگیم آقا پس یه راننده تاکسی که خیلی هم علاقه هم داره اتفاقا به کارش، از صبح تا عصر هم تا شب هم 14 ساعت داره رانندگی میکنه، رانندگی تمرین میکنه. خب پس این هم باید برسه به محیط شما. خیلی نه، اینجا تفاوت تمرین و سرسختی، تمرین و ظرفیت کار زیاد در سرسختی با تمرین‌های دیگه است. اولا اینکه تمرین شما باید مسیر داشته باشه، باید در مسیر آموزه‌های علمی تا اون روز اون تایتلی باشه که شما شروع کردید و می‌خواید ادامه بدید. تمرین شما باید هوشمند باشه، تمرین شما باید با مربی باشه، با استاد باشه. تمرین شما باید مال اون جاهایی باشه که توش گیر می‌کنید. وقتی داری اون آهنگ رو میزنی یه جایی هستش که اونجا رو خوب نمیزنی، معمولا ما اونو رد میکنیم، میگیم حالا ولش کن، این صفحه‌ای که داریم میخونیم خوب نمیفهمیم تو درس، ولش کن، این همون نیم نمره رو داره دیگه، ماکسیموم، ردش میکنیم میره. اون جایی در ورزش که خیلی درد داره، افراد موفق همونجا گیر میدن، اون پین رو به جون میخرن، اون درد ذهنی، ذهن قوی در کنار نمقابل جسم قوی، اونجا گیر میدن ساعتها، روزها، هفته‌ها، سالها شاید روی یک مورد. اگر نگاه کنید در مسیر زندگیشون، این تفاوت تمرین در سرسختی است با تمرین و پشتکاری که در قالب سرسختی نیست. به اون که گیر میدید شما بعد 6 ماه اون نوازندگی شما، اون ورزش شما، اون درس شما به لول جهانی میرسه. معمولا میگن اگه شما 10,000 ساعت تمرین در این راستا در هر تاپیکی داشته باشی، جزو 3% اول اون تاپیک در دنیای 10,000 ساعت زیاده دیگه. شما سال رو 300 روز حساب کنید، تعطیلات رو بگیم، حالا تعطیلات هم استراحت میکنیم، در روز 4 ساعت مفید تمرین کنی، یعنی 6 الی 7 ساعت، 8 ساعت این بار باشه با قضیه که 4 ساعت مفید توش در بیاد، میشه سالی 1000 ساعت، 1100 ساعت، 200 ساعت. 10 سال تمرین فوکوس در مسیر درست. ادامه دادن بعد شکست همون نقطه درده. یکی از بهترین دیالوگایی که من شنیدم در این مورد تو راکی 3 وقتی سیلوستر استالونه با پسرش داره صحبت میکنه. یکی از هیروهای زمان ماست، ما بچه بودیم که این همه هیرو اینا نبود اصلا. اون موقعی که به پسرش میگه تو هر چقدر بتونی یه مشت محکمی بزنی، مشت محکمی تر از تو در دنیا وجود داره که به تو بزنه و تو رو روزانات بنشونی. مهم اینه که اون لحظه از روزانات بلند شی و ادامه بدی. این پیچ رو هم بپیچی، پیچ بعدی شاید مقصد باشه همین پیچه. و این ادامه دادن و این سرسختی در این قالبی که میگیم مهمترین عامل موفقیت بین همه آدم هست. هدف در موردش خیلی صحبت شده، من خیلی کوتاه عرض میکنم خدمتتون. ما یک ultimate concern داریم، یک هدف بالا داریم در زندگی، یک فلسفه زندگی داریم. من میخوام یک فوتبالیست خوب شم. این هدف بالا یا این فلسفه زندگیمون به همه فعالیت‌های زمان بیداریمون رو سازماندهی میکنه. در حقیقت من چه غذایی بخورم، کی بخورم، کی برم ورزش، کی جوش بگیرم، چقدر میتونم تفریح کنم، کی باید تمرین کنم. نه، اول از همه این ultimate concern رو باید داشته باشیم و باید یه دونه داشته باشیم. اگر نمیتوانیم به آن لول از موفقیت برسیم، با خودمون نمیتوانیم رقابت کنیم. 2. این ultimate concern بالاخره در یک پروسه‌ای به یک سری اهداف میان مدت و کوتاه مدت تقسیم میشه دیگه. هدف‌های میان مدت مثل اینه که آقا من باید پروتئین زیاد بخورم. میان مدتمون اینه که امسال برم لیگ 3 سال بعد برم لیگ 2. مثال دارم میزنم برای یک ورزشکار یا یک فوتبالیست. ما توی کوتاه مدت میان مدت خیلی سرسختی نمیخوایم. ما باید در رسیدن به ultimate concern سرسخت بشیم. اینها رو میتونیم عوض کنیم. امروز پروتئین لازم داشتیم، مرغ نیست ماهی میخورم، ماهی نیست تخم مرغ میخورم، بالاخره راهش رو پیدا میکنم. ولی اون رو اگر عوض کنم نه. فهمیدیم که چقدر وقت داریم اون رو پیدا کنیم، در یک برهه‌ای میتونیم کارمون رو عوض کنیم، در یک برهه‌ای میتونیم تجربه جدید پیدا کنیم، با مسائل جدید روبرو بشیم، ولی باید شوق و علاقه‌مون رو پیدا بکنیم، اونجا شروع کنیم به پرورش دادنش. میگن که معمولاً این که شما از این شاخه به اون شاخه بپری خیلی به کسی آسیب نمیزنه، ولی واقعاً این که نتونی توی شغل مستقر بشی یک مسئله جدیه. آقای جیم گلدن به اینا میگه دمدمی مزاج.
در مطالعاتش، وقتی که میبینید در همه مقالاتش اصلا این دمدمی مزاج در یک لغتی هست که در مقالات آقای جیم گوردون خیلی تکرار میشه.